سلام، من مانی هستم و شما دارید اپیزود 3 از فصل دوم پادکست مینیمال شیم رو میشنوید. علم بهتره یا ثروت؟ یادتونه این سوالو؟ این سوال بی پایه و اساس و این سوال ویرانگر رو توی اپیزودهای قبل درباره تعادل صحبت کردیم و هنوزم کلی حرف هست. بیشتر مسائل و مشکلات ما هنوز ریشه در باورهایی داره که به شکل واقعی یه باور هم نرسیدن هنوز. خیلی به سرعت بیایید بریم سر اصل مطلب. چطوری ممکنه سوالی وجود داشته باشه مثل علم بهتره یا ثروت؟ اصلا این چه سوالیه؟ اصلا این سوال درستیه؟ معلومه که هم علم خوبه هم ثروت. چرا اصلا اینا رو در کنار هم و در دسته تضادها برای ما عنوان کردن؟ توی اپیزود قبل گفتیم تضادها مکمل همن. حالا اینجا به مسائلی برمیخوریم که اصلا حتی متضاد یا موافق با هم نیستن. نه تنها تعریف غلطی از تضادها و مکملها به ما داده شده، بلکه عواملی غیر و بی ربط با این مضامین رو هم به عنوان تضادها با همون تعریف غلط به همون تزریق کردن. خیلی پیچیده به نظر میرسه، نه؟ دقیقا یکی از دلایلی که ما علاقه‌ای به آگاه شدن نداریم همین پیچ در پیچیه در بعضی مفاهیمه که از کودکی با عنوانهای ساده و برخوردهای سهل انگارانه به همون القا شده. بیاید برگردیم به اولین باری که این سوال ازمون پرسیده شد: علم بهتر است یا ثروت؟ توی برخورد اول آیا درونن دلتون نمیخواست جواب بدین هر دو؟ خیلی از ما این تجربه مشابه رو داشتیم. آره، بیشترمون دلمون میخواسته بگیم هر دوش. اون درون پاک و ناب و دست نخورده تعادل رو میفهمیده، اما به اجبار باید تن به انتخاب یه گزینه میداده و اون گزینه از قضا باید به مذاق پرسشگر هم خوش میومده. پرسشگر مطمئنی که خودش هم نمیدونسته داره چه بلایی سر یه نسل میاره. اسپانسر این اپیزود از پادکست مینیمال شیم کافه کوراله. کافه کورال اولین کافه ویگن توی بندر انزلیه که در سال 1398 با هدف ترویج گیاهخواری افتتاح شد. بیشتر افراد توی اولین مواجههشون با کافه کورال یه جمله مشترک رو بیان میکنن. میگن خیلی عجیبه، انگار چند سال میشناسمتون. کافه کورال یه کافه دلی و خاصه که علاوه بر این که شما رو عاشق گیاهخواری میکنه، تبدیل به یه پاتوق دنج و دلنشینه هم میشه براتون. اگه اونورا زندگی میکنین یا روزی به بندر انزلی سفر کردین، حتما یه سر به کافه کورال بزنین.
یکی از پیش‌فرض‌های مینیمالیسم بررسی و تحلیل قبل از انتخابه. حالا این انتخاب میتونه درباره یک شی باشه یا درباره پاسخ دادن به سوالی و یا حتی طرح کردن یه سوال. چی میشد اگه قبل از پرسیدن این سوال بیشتر درباره زندگی به ما آموزش داده میشد؟ چی میشد اگه سوال طوری طرح نمیشد که ما مجبور به پاسخی باشیم که از قبل انتخاب شده؟ چه شکلی الان زندگی من و تو داشت اگه مفهوم تعادل همون اول توی زندگی ما نهادینه میشد و ما مجبور نبودیم بین علم یا ثروت یه چیز رو انتخاب کنیم و در نهایت به هیچ کدومش هم نرسیم؟ علم یا ثروتی که نه ماهیت علمش مشخص و روشن بود و نه ماهیت ثروتش. نهایتاً یه سری افکار یه سویه و سلیقه‌ای. چی میشد اگه قبل از پاسخ دادن به چنین سوالاتی توانایی و بالاخص اجازه تحلیلشون رو هم داشتیم؟ بچه درسخون بچه کاملی بود، بچه تنبلا بچه‌های به درد نخور و بدی بودن. چقدر این جمله رو از معلمامون شنیدیم که جامعه به رفتگر هم نیاز داره دیگه، به مرد شور هم نیاز داره دیگه. بگذریم از این اختلاف طبقاتی شغل‌ها که بسیار هم قابل بحث و تأمله. چقدر قضاوت یاد گرفتیم ما توی مدرسه، چقدر بدا و خوبا رو از هم جدا کردیم و چقدر بدون منطق به خاطر درس نخوندن یا بهتره بگم عدم توانایی نظام آموزشی کتک خوردیم. یادتونه دیگه، من همکلاسی درس خونم و یادمه که به خاطر درس خون بودن و کتک نخوردنش عذاب وجدان داشت و آخر سالم دیگه بچه درس خون نبود. چقدر از ماها توی بچگیمون با این سوال بی خود روبرو شدیم: مامان تو بیشتر دوست داری یا بابا تو؟ این چه سوالیه؟ چرا ما رو توی چنین شرایطی قرار میدادن؟ انقدر روی تضادها تمرکز شده که حتی بین پدر و مادر هم مجبوریم یکیشو انتخاب کنیم انگار. به نظر میرسه که ما فقط چند تا چیز بزرگ رو یاد گرفتیم، یا بهتره بگم چند تا چیز رو بزرگ و پررنگ یاد گرفتیم. قضاوت کردنای بی‌پایه و اساس و فقط از روی کلیشه ها، فداکاریایی که ریشه اشتباه دارن اکثرا، تلاش برای راههایی که خودمون انتخاب نکردیم و فقط یاد گرفتیم اون راهها بهترن، مسخره کردن، اصلا این فرهنگ به سخره گرفتن و همدیگر رو کوبیدن، هزاران چیز دیگه. حالا جامعه رو ببینید، آدمای شکست خورده‌ای که به خاطر نرسیدن به آرزوهای دیگران احساس شکست دارن. آره، آرزوهای دیگران، آرزوهایی که عده‌ای دارن زندگیش میکنن و بدون اینکه ما نقشی توی انتخابشون داشته باشیم تبدیل شدن به اهداف و آرزوهای ما. چرا؟ چون اونا آدمای موفقین و چیزایی که اونا دارن رو ما هم اگه داشته باشیم موفقیم. چند درصد از آرزوهامون واقعا انتخاب خودمونن و به شخصیت و روحیات ما میخورن؟ چی کار کردن با ما؟ داریم خودمون رو به خاطر مسیرهایی که انتخاب ما نبودن به آب و آتیش میزنیم. تهش هیچی از خودمون نمیمونه، هیچی. یه روز که از خواب بیدار میشید از خودتون بپرسید من چی کار دارم میکنم؟ مطمئنم خیلیامون یا نمیدونیم داریم چی کار میکنیم یا میدونیم و توی مسیر دلخواهمون نیستیم. خیلی از مسائلی که ما درگیرشون هستیم در حقیقت از عدم تعادل نشأت میگیره و همش دنبال یه قطعیتی هستیم، یه اطمینان، یه چیزی که خیالمون رو راحت کنه. ما اینطوری یاد گرفتیم دیگه، تکالیفمون رو فقط انجام بدیم و نمره قبولی بگیریم، سر ماه اجاره خونه رو برسونیم و یه حداقلی رو فراهم کنیم و خلاص. ما به سمت آرزوهایی دویدیم که انتخاب ما نبودن
و دویدن هامون هم بی نتیجه بوده. تهش ما رو نشونده پشت میز کارمندی توی بهترین حالت تازه. 30 ساله های زیادی در حال جنگیدن برای یه آینده نامعلومن، چون دقیقاً در آینده ایستادن که 20 سالگیشون رو براش خرج کردن و نشده اون چیزی که انتظارشو داشتن. ما تعادلمون رو از دست دادیم و کسی دستمون رو نگرفته که نظر بیفتیم. توی بهترین حالت یا به همون گفتن برو درسته یا گفتن برگرد غلطه. بیشتر ما بدون همراه بودیم، نه که تنها باشیم، نه، بدون همراه بودیم. ما یا جذب شدیم یا دفع شدیم. با فکر کردن به این حرفا نهایتاً بشه کمی بیدار شد و تهش هم به خود سرزنشگری رسید. چی کار پس باید کرد؟ یادتونه درباره افکار مینیمال صحبت کردیم؟ توی فصل 1 خیلی هم روش تأکید گذاشتیم. ساده ترین جمله‌ای که میشه گفت به عنوان راهکار میدونید چیه؟ به جای پرورش افکار بازدارنده، افکار پیشبرنده رو پرورش بده. همچنان ما معتقدیم گفتن اینجور جملات راحته، اما انجام دادنش نه. افکار رو نمیشه جلوشون رو گرفت، نمیشه، ولی یه تمرینی هست که میشه کنترل و هدایتشون کرد. همین الان یا هر وقت که دوست داشتید یه کاغذ بردارید با یه خودکار، یه دایره بکشید و اون دایره رو به 8 قسمت مساوی تقسیم کنید. حالا هر قسمت رو اختصاص بدید به یه بخشی از زندگیتون و اونجا عنوانش رو بنویسید. مثلا کار، روابط، تغذیه، خواب، ورزش، تفریح یا اوقات فراغت، معنویت، امور مالی، توسعه فردی. و حالا توی هر بخش از دایره یه مقیاسی یا یه جدول رتبه بندی مشخص کنید که از 1 تا 10 قابل امتیاز دادن باشه. این کارو که کردین، بعد شروع کنین به هر کدوم از بخشای موجود از نظر خودتون امتیاز بدین، از 1 تا 10. بعد از این کار شروع کنید نقاط رو به همدیگه وصل کنید با خودکار یا مداد. حالا توی این مرحله شما از وضعیت تعادل توی زندگیتون آگاه میشید. حالا باید نسبت به نتیجه‌ای که مشاهده میکنیم قدم بعدی رو برداریم. خب الان میدونیم کجاها بیشتر نیاز به بوست شدن داره و حتی کجاها نیاز به ضعیف شدن. دونه دونه شروع میکنیم به احیا کردنشون. میتونیم برای هر بخش ماه‌ها زمان بذاریم، کاملا آزادیم. مثلا توی قسمت تفریحاتمون تعادل برقرار نیست و نسبت به بقیه بخش‌ها خیلی بهش کم بها داده شده. شروع میکنیم هر روز شده حتی 1 دقیقه یه تفریح برای خودمون دست و پا میکنیم. هر تفریحی که شده، نه اینکه آخر روز توی مترو یا اتوبوس چون وقت خالی داریم بشینیم بازی کنیم با موبایل. نه، یه تایم اختصاصی، گفتم حتی 1 دقیقه، اما اختصاصی برای تفریح کردن. برای تک تک بخش‌ها این کار رو انجام میدیم و تک تکشون رو به تعادل میرسونیم. شاید رویایی به نظر برسه، اما همین یه تمرین نهایتاً تا 6 ماه آینده اونقدر تغییر در ما به وجود میاره که دیگه اون نسخه 6 ماه قبل خودمون رو نشناسیم. مینیمالیسم پر از آزادی‌های از دست رفته و ساده است. اونقدر سادن که به چشم نمیان، اما کلید خیلی از مسائل بزرگ ما هن. این تمرین رو انجام بدین و تأثیراتی که ازش میگیرید رو با ما به اشتراک بذارید. مراقب خودتون باشید و بدونید که زندگی میتونه بهتر از این باشه، حتی وقتی انتظار بهترین ها رو نداریم.